انسان‌های سرمایه‌دار هنگام مرگ شناخته میشن. اونهایی که شهادت درست به زبانشون آمد روز جمعه، شب جمعه، یه شیخ احمد سعادتی بود تو این منطقه، میشناسنش اهل گلدار. اون خیر بزرگ تو قطر بود اگر اشتباه نکنم. روز جمعه ساعت 9-10 صبح غسلشو میزنه خودش، لباس سفید میپوشه، وضو میگیره، مسواکشو میزنه، خوشبو عطرشو به لباسش میزنه، بعد صدای چه رو به قبله تکیه میزنه تو سالن، صدای خانمش میزنه. این همسفرش، این رفیق دربش میگه زن بیا که شوهرت مسافره، بچه ها رو صدا کن. زنش میاد میگه جناب شیخ تو که روز جمعه پشت به نماز جمعه نمی کردید، کجا مسافرید؟ میگه بچه ها رو صدا بزن. بچه هاش میان دو طرفش می نشینن. اول از همسرش خداحافظی میکنه و حلالی میطلبه، بعد از بچه هاش، بعد میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. نفس خالی میکنه. صلی الله علیه و سلم. این بهش میگن سرمایه‌دار. سرمایه‌دار واقعی اینه حتی اگه نان شبم نداشته باشه، این جمله هنگام مرگ مدیون کسی نباشه، بدهکار کسی نباشه،